با درود بر شما هموطنان بینندگان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز روز چهارشنبه است، 15 ماه جون. در این ماه جون اتفاقات عظیمی در جهان افتاده است که به بعض آنها بعدها اشاره خواهیم کرد. بله، در روزهای چهارشنبه مدت یک ساعت خدمت شما هستم. امروز نیست، مدتی است که یک داستان کوتاه میخوانیم از گلستان شیخ اجل سعدی. سعدی بزرگوار، فراموش نکنید که ارج ما و افتخار ما و غرور ما به معنویتی است که در این فرهنگ است، به نفت و زغال سنگ و نمیدونم عرض کنن که گنبد امام رضا و اینا نیست. بنابراین بایستی پاسدار این گنج بزرگ باشیم. این در واقع اون چه از گذشتگان برای ما به یادگار مانده است، فرهنگ سازان سعدی یکی از بزرگترین اونهاست، باید پاسداری کنیم و احترام کنیم و اکرام کنیم تا دیگران نیز قدر ما بدانند. روزگار بدآموزی، خدا حفظشون کند، توده‌ای ها بسیار بد بود. این رژیم هزار بار بدتر است در تخریب در واقع غرور ملی ایرانیان و اینکه ما چیزی نبودیم و اینها چیزی نیست. سعدی بندازور به چه در مخوره آسود، حافظ و عرق مخورده دائم میگه ببینیم عرق بخوره، فردوسی یک آدمی بوده است، آقا اشراف، جز اشراف بوده، جز طبقات فلان بوده، از این سخنان لاتایل بیمزه خونک. اگر انگلیسی یک ورق پاره پیدا کند که درش معرفتی باشد و مربوط به هزار سال پیش، این رو بزرگ میکنه، به همه جهان نشان میده. ولی ما چون بر گنج نشستیم نمیبینیم. خب میفرماید جوانی چست لطیف خندان شیرین زبان، در حلقه عشرت ما بود. حالا این بستگی داره که شما علامت رو کجا بذارید، به گونه دیگر هم خونده میشود. میتوانیم بخوانیم جوانی چست لطیف خندان شیرین زبان، در حلقه عشرت ما بود که در دلش از هیچ نوعی غم نیامدی و لب از خنده فراهم. همیشه لبش خندان بود، لباش جمع نمیشد از فرط خنده، از فرط خوشحالی که او داشت. روزگاری برآمد که اتفاق ملاقات نیفتاد، بعد از اون دیدمش زن خواسته و فرزندان خواسته. خواسته اول یعنی طلب کردن، با واو نوشته میشه. خواسته دوم یعنی برخواستن. زن طلب کرده بود، زن گرفته بود، فرزندان خواسته بودن، فرزندان رشد کرده بودن، بچه دار شده بود. خلاصه بدبخت بیچاره شده بود. فرزندان خواسته و بیخ نشاطش بریده و گل هوسش پژمریده. ای داده بیده، پرسیدمش چگونه ای و چه حالت است؟ گفت تا کودکان بیاوردم دیگر کودکی نکردم. ای داده بیده، بسیاری از ما بسیاری که دیگه از 55-60 بالاتر میگن، این یادگار کودکی خیلی شیرین است. هوس بازی در کوچه، میگه تا کودکان آوردم کودکی نکردم. بعد چون پیر شدی ز کودکی دست بدار، بازی و ظرافت به جوانان بگذار. طلب نوجوان ز پیر مجوی که دگر ناید آب رفته،
به جو زر را چون رسید وقت درو نخر آمد چنان که سبزه نو. سبزه نو وارد دشت که میشید یه اندک نسیمی این گندم های تازه جوان زده سبز پرنشاط میخمند میچمند. اما وقتی پاییز خوش شدن ایستادن دیگه اون چمیدن دیگه نیست. دور جوانی بشد از دست من آه و دریغ اون نزم من گلو باشید. دور جوانی بشد از دست من آه و دریغ آن از من دلفروز قوت سرپنجه شیری گذشت. راضیم اکنون به پنیری چو یوز پیرزنی موم سیه کرده بود. گفتم ای مامک دیرین روز یا بسی باشد گفتم ای مامک دیرین روز مود به تلبیس سیه کرده گیر راست نخواهد شدن این پشت کوز. یعنی پشت کوز شد یه برن نمیشه. فردوسی فرماید به پیری چو خم گیردت یال و پشت به جز باد چیزی نداری به مشت. بله این هم بیت آخرش بود دیگر. اون به تلبی سیه کردگی راست نخواهد شدن این پشت کوز. حالا پشت کوز از کجا میاد این کوز؟ عرض کنم که از بیماری پوکی استخوان خوردن. ببخشید من این بیت رو باید یک بار دیگه بخونم تصحیح کنم خدمتتون. دور جوانی بشد از دست من آه و دریغ اون زمان دلفروز. زمان مخفف زمان یا اون روزگار دلفروز. خب خدمتتون عرض شد که بعضی دوستان میپرسن آقا این صحبت های شما که در رد و نفی آخوند هاست آیا هرگز آخوند خوبی بوده است؟ عرض می کنم که هیچ چیزی در جهان 100% نیست. من می خواهم یه نشانه ای به شما نشان بدم، یک علامتی. به این علامت نگاه کنید، خیلی مهمه. این در من خیلی تاثیر گذاشته. این علامت یه علامت یینگ‌یانگه. نگاه کنید پرچم کره فکر کنم این باشه. اون آسیا جنوب شرقی فلسفهشون مبتنی بر یینگ‌یانگه. ببینید حالا من نتونم اینجا یه کره هست نصفش سفیده یکم سیاه اینجا هست. این سیاه این بخش اما یه بخش کوچیکش اینجا سفیده. نشون میدهد که مطلق وجود نداره و در هر چیز بدی ممکن است شما یک چیز نیکویی پیدا کنید و در هر چیز نیکویی ممکن است چیز بدی پیدا کنید، چون این چیز مطلق نیست. مثلا عرض میکنم آمدن مغول‌ها به ایران بدترین واقعه تاریخی بود است که مدنیت این کشور رو به سراشیب انحطاط انداخت، اما یک فایده داشت و اون این که دستگاه خلافت بغداد رو در هم پیچید و ما رو آزاد کرد. در واقع آزاد شد، توانستیم دوباره ایران زمین رو بسازیم. اما تا زیر سیطره نظامی و معنوی خلافت بغداد بودیم همونطور میماندیم، کما این که قریب 1000 سال هیچ کار نتوانستیم بکنیم.